در جهانی که کودکان به جای بازی در زنجیر کار فرو می‌روند، آیا هنوز می‌توان از آینده‌ای روشن سخن گفت؟ 12 ژوئن مصادف با 22 خرداد، روز جهانی مبارزه با کار کودکان، یادآور مسئولیتی است جهانی، مسئولیتی که هر وجدان بیداری را به پرسش می‌کشد. چه شد که کودکی، این معصوم‌ترین فصل زندگی، به میدان استثمار بدل شد؟ سازمان جهانی کار این روز را از سال 2002 نامگذاری کرد تا زنگ خطری باشد علیه نقض حق کودکی، علیه رنجی که نباید سهم هیچ انسانی باشد. بر پایه آخرین گزارش مشترک یونیسف و ILO، در حال حاضر بیش از 160 میلیون کودک در سراسر جهان درگیر کار هستند. رقمی هولناک که از آن حدود 79 میلیون کودک در شرایط کاری بسیار خطرناک به سر میبرند. در ایران نیز وضعیت نگران کننده است. برآوردها از وجود 1.5 تا 2 میلیون کودک کار حکایت دارند. کودکانی که بسیاریشان در خیابانها، کارگاه‌های زیرزمینی یا زباله‌گردی روز و شب را به رنج می‌گذرانند. تنها در تهران بیش از 70,000 کودک کار شناسایی شدند. از این میان نزدیک به 15% کودکان ایرانی مجبور به ترک تحصیل شده و وارد چرخه‌ای از فقر و آسیب‌های اجتماعی شدند. چرخه‌ای که رهایی از آن بدون تغییرات بنیادین ممکن نیست. این پدیده زشت برای مملکت ثروتمندی مانند ایران که دارای ثروت‌های هنگفتی میباشد، یک فاجعه محسوب می‌شود و نشان می‌دهد غارت ثروت‌های ملی به حدی زیاد است که حتی کودکان نیز نمی‌توانند از این ثروت ملی و از حقوق طبیعی خود استفاده کنند و یغماگران حتی اجازه استفاده مختصر در حد بی‌نیازی کودکان از کار اجباری را نیز نمی‌دهند. در حالی که طبق قانون اساسی تحصیل رایگان آحاد مختلف جامعه به ویژه کودکان نیز پیش بینی شده است که متاسفانه امکانات آن توسط انسان‌های بی‌وجدان به غارت برده می‌شود و به افرادی هم که به این گونه بی‌عدالتی‌ها اعتراض کنند نام‌های خرابکار، تروریست، محارب زده شده و آنها را به گوشه زندان‌ها افکنده و تحت شدیدترین شکنجه‌ها قرار گرفتند. از نگاه سازمان صلح طاهری، کار کودک نه فقط نقض حقوق بشر که نوعی خشونت سیستماتیک علیه معصومیت بشر است. بدون شک بی‌عدالتی از جهان و سرزمینمان رخت بر نخواهد بست مگر با درک وحدت پیکره هستی و کرامت انسانی و هویت اینتریونیورسال بشر. همانطور که در اصل 4 مانیفست رنسانس ایران آزاد آمده، پایه همه تصمیمگیری و قانونگذاری‌ها بایستی بر مبنای رعایت حقوق بشر باشد و به طور خلاصه موضوعیت کار و گدایی کودکان و بزرگسالان نیز هیچ گونه توجیهی نداشته و نبایستی در جامعه وجود داشته باشد. با آرزوی دنیایی که در آن کودک بودن جرم نباشد.